یکم کند شده. میام داخل آنریل، این فلش رو بزنید اتوماتیک خودش اضافه میشه. اینو مثلا میتونیم بزنیم این بالا، یا مثلا میتونیم بزنیم این کنار اینجوری. مثلا یه متریال مثلا میبینیم به این یه همچین چیزی. حالا یکم متریال بزرگ، یا واقع خیلی اسکیلش بزرگه، 1/10 1/10 او 5 ذخیره. باید الان باز یکم الان بهتر شد. حالا میدیم به این. مثلا بعضی موقع یه سری متریال واقعا خوبه. این متریال خیلی خوبه و کیفیت فوق العاده ای داره. این واسه کف واقعا چیز جالبیه. ببینید حالا این کف این خیلی خوبه بچه متریالش. مثلا شاید بذارم این بمونه. ببینید خیلی باحاله. ولی خب قبلیه خیلی قشنگ‌تر بود واسه خودش. به نظر من متریال خیلی باحال تره. مثلا پارکت نکنید بچه، الان من پارکت میدم به کار. ببینید نمیدونم چرا اینقدر کند شده. کنم مکس چون بازه اینقدر کنده. نکنید موقعی که نکنید پارکت میدم به کار، سقف و اینا رو نگاه کنید. دیدید این تأثیر کف کامل مشخصه که تأثیر میذاره توی کار. من جی رو بزنم اینا خاموش. نکنید یه حالت گرمی به صحنه داد. دور برمیگردم حالت قبل. نکنید میبینید ایگرگ میزنم. نکنید تأثیرش رو حتی این متریالی که روی مبل هستن میبینیم. فوق العاده میتونه تأثیر داشته باشه رو کارمون. من F11 رو دوباره بزنم که صفحه کوچیک بشه. که مثلا این متریال مثلا اینجا هست. همه اینا رو بچه یه متریالایی اصلا داره داخل این کوکسل بریج که اصلا فوق العاده خوبه. بذار برم بالا ببینم این فکر میکنم خوب باشه. چون من دانلود کردم از قبل دارم وارد میکنم. فعلا همینو میدیم. حتی متریال مناسبی نیست واسه اینا، ولی خب فعلا اینو داشته باشه که نگران نباشه. مثلا بچه این گوشه ها ببینید، مثلا این نور اینجا ما داشتیم، اینجا جی رو میزنم این برگرده. این یه کپی میکنم، برش میدارم میارم اینجا. من سیف کنم اینو. صدای کامپیوتر منم در اومده. فکر کنم خیلی اذیت شده. اینو بر میدارم بچه، میبرم داخل این، میچرخونمش اینوریش میکنم. میارمش پایین. یه نور خطی خیلی باحالی ما میده که حالا میتونی بچه اینجا تنظیم کنیم. ما همه اینا رو اینجا میتونیم تنظیم بکنیم که حالا مثلا میتونیم بهش ردیوس بدیم. حالا این و یه همچین حرکتی روش بزنیم. می‌بینی یکم این تمپرچرش میدیم کمتر بکنیم. من یکم این نزدیک دیوار میبرم.
یه ذره کجه. کوچولو فقط میخوام بزنه بیرون، اگه اذیت نکنه. یه کوچولو من اینو بزرگترش میکنم، اینم یکم کمترش میکنم اینجوری. نمیخوام خیلی نوری ما بده که تأثیرش اونقدر تو صحنه ببینیم. عالیه. بچه‌ها تایم بذاری واسه اینجور کارا. عالی. می‌بینید چقدر خوشگل شد، خیلی باحال شد. یه کوچولو میتونیم بیاریمش بیرون، نه نیاریم بیرون بهتره. رنگش رو مثلا میتونی عوض کنی، هر رنگی که دوست داری، مثلا همچین رنگی داشته باشه. خیلی چیز باحالیه. مثلا دوربین میذاریم اینجا، اینجا مثلا رندر میگیریم. مثلا دوربینای مختلف بچه‌ها میتونیم بذاریم. الان من قبل اینکه حالا جای دوربین رو مشخص بکنم، میام میذارم رو حالت لایتینگ، در واقع متریالا نباشن، و جی رو میزنم که بره و F11 رو میزنم که بزرگ بشه صحنه. و حالا اینا مثلا میتونیم بزنیم رو 150. اینو کیفیت صفحه نماییشو ببینید چقدر نورپردازی خوبی داریم ما الان اینجا. میبینید حالا با این کار ندارم، رنگش فرق میکنه، خیلی چیز باحالی شده. یه ذره فریم ریت بچه‌ها پایینه، به خاطر حالا اینو من روشن بکنم اینجا مشخص میشه. ببینید رو 13، حالا به خاطر یکم صحنه‌ام سنگین شده. خیلی خوب شده. اینو میذارم رو 100، یکم فریم ریت بره بالا. الان باز بهتر شد. ببین نور پردازی همه چی اوکی سر جاش و خیلی عالی شده. مثلا اینجا نگاه کنید، خیلی عالی شده. نور خیلی خوبی داریم اینجا. حتی من قسمت لیت بذارم متریال هم بیاد، ببینید فوق العاده است. اینجا بچه‌ها به خاطر اینه که یک کوچولو ما اینو میدیم بیرون درست میشه. یک کوچولو میتونیم بدیم داخل. بریم بچه‌ها. الان اینجا متریال خرابه، روی این کلیک میکنیم، میایم اینجا سرچ میکنیم تو، کلیک سیف. اینا هم میبندم من. عالی شد. کفشا اینجا چیکار میکنه؟ دمپایه چیکار میکنه اینجا؟ خیلی عالی شد. یه نور خیلی خوبی داریم، نور پردازیمون عالیه و حالا مثلا میتونیم شروع کنیم به متریال دهی و اینا و کارمون رو پیش ببریم. و به نظر من نور بچه‌ها فوق العاده توی کار تاثیر میذاره. این چون سفید دادم مثلا، نور فوق العاده روی کار تاثیر میذاره. الان شما بچه‌ها هر متریالی به کار بدید، حتی این متریال ساده، مثلا دیوارا رو همینجوری سفید، نمیدونم چوبا فقط در حد تکچر یه ذره مثلا بامپ و یکم رفلکشن داشته باشه، یعنی کارتون تمومه و دیگه خوش همه چی دیگه خوش خوب نشون میده و به نظر من عالیه. اگر بتونید نور پردازی خوبی داشته باشید و خوب مدیریت بکنید صحنه رو. کنن به این یه شیشه میدم، خیلی میتونه رو کارتون تاثیر بذاره. میبینید این بچه اینا همه رو باید بشینید دونه دونه. حالا مثلا با متریال کار ندارم، اینا فقط همینجوری فقط فعلا دارم به کار میدم. بریم یه سری دوربین بذاریم. مثلا بچه ها کنید اینجا مثلا دوربین خیلی خفنی میشه گذاشت. الان کف ما مشکیه،
خب میتونیم بیایم از این استفاده بکنیم و یه مهی به کار اضافه میکنه که این مه رو ما میتونیم کمترش بکنیم. یا میتونیم کلا درخت و این چیزا بذاریم که یه موقع مثلا 1/10 2/100 مثلا. ولی باز اون مه رو یکم داره دیگه، یکم اذیت میکنه. میتونیم حذفش کنیم مثلا کلا. میتونیم بچه اصلا کلا بیایم این صحنه رو بیرون مثلا در واقع کار بکنیم، درخت و این چیزا بذاریم که یکم صحنه رو پرتر بکنه و بهتر صحنمون مشخص بشه که به نظر میتونه تاثیر داشته باشه. من یه متریال به این بدم ببینم کلا هر چی دی مشکل این تو رو بزنید معمولا حل میشه. حل شد. نور نمیاد داخل الان به خاطر چون متریال هنوز یاد نگرفتیم بچه‌ها. متریال پرده رو باید یاد بگیریم، بهتون بگم چه جوریه که نور بتونه ازش عبور بکنه. الان چون جاش نیست نمیگم بهتون، فعلا میگم برداریم از کارامون. خب بریم یه سری دوربین بذاریم. من دوربینه که خیلی دوست دارم داخل کار مثلا اینجا مثلا کنترل 1 میزنم، مثلا یه دونه اینجا باشه کنترل 1، یه دونه اینجا رو خیلی خوشم اومد. از اینجا کنترل 2، اینا همه سیو میشه، جای حداقل جای دوربین سیو میشه. مثلا اینجا خیلی باحاله، اینجا خیلی باحاله. مثلا کنترل 3 مثلا 1 رو بزنم میره اونجا، 2 رو بزنم بیاد اینجا، 3 رو بزنم میاد اینجا. خیلی چیز باحالیه. حالا میتونید مثلا دوربین هم بذاریم ها، مثلا هیچ مشکلی نداره که مثلا دوربین نمیشه گذاشت. همچین دوربین مثلا میاریم اینجا، مثلا همین سینماتیک میذاریم اینجا باشه. نکنید دقیقا همون جایی که بودیم برای ما دوربین گذاشت. حالا تنظیمات دوربین، حالا من این یه جا رو رندر میکنم. بریم بچه ها اینجا میتونیم بیایم تنظیم بکنیم که اون ابعاد ما چجوری باشه. مثلا 16:9، خب 16:9 میذاریم و میتونیم حالا اینجا بیایم اون در واقع فوکال لنزش رو درست بکنیم که حالا یه ذره پرسپکتیو بودنش و اینا رو میتونیم اینجا ما داشته باشیم. نکته دیگه هم که هستش، حالا اینجا زومش هم بچه‌ها میتونیم اوکی بکنیم، مثلا زومش هم 1.4 باشه. زوم میکنید داخل کار که اصلا حالا من تو این کار استفاده نمیکنم، یا اصلا میتونیم بذاریم روی کاستوم که همینجا بهتون گفتم، همینجا میتونیم تنظیمش بکنیم. میخوایم بریم داخل توی دوربین البته میتونیم بریم بازم و میایم قسمت فوکوسش رو کلا بر میداریم. نکنید الان برداشتم، نکنید دید اینجا رو فوکوس رو برداشتم برم داخل دوربین. نکنید فوکوس رو وقتی که بر میداریم نور خیلی زیاده، نور ما نیستین، دیزیبلش میکنم یا اصلا روی نات میذارم. یه همچین نوری الان ما اینجا داریم. کنترل اس میزنم که فعلا سیو بشه. حالا این صحنه رو ما می‌خوایم رندرش بکنیم. نکته میتونیم هم F11 رو بزنیم، بیایم اینجا کیفیت اینو مثلا بریم 150 بذاریم و میتونیم بیایم اینجا اسکرین شات بگیریم از صفحه که جلسه پیش من کامل گفتم. نکنید الان اسکرین شات گرفت. البته نکنید میبینید با اینا افتاده، شما باید اینا قطعش بکنید. میام اینجا جی رو میزنم، اینا هر چی که واقعا لازم نیست همش میره و اسکرین شات اوکی. الان دیگه راحت برای ما این اسکرین شات رو گرفت. میبینید خیلی عالی برای ما اینو گرفتش. ولی خب کیفیت نداره بچه‌ها.
اونجوری کیفیتی که ما میخوایم نداره. باید چیکار کنیم؟ F11 رو میذارم که در بیاد اینجا. بچه F11 منظورم همین، اینو بزنید بزرگ کوچیک میشه، منظورم اینه. و حتی اینا میتونیم کمش بکنیم که حالا به سیستم زیاد فشار نیاد، مثلا 90 یا مثلا 100 میتونیم بذاریم. میایم این قسمت، مثلا قسمت تیریدی، میایم اینجا یه دونه در واقع لول سکونس درست میکنیم. اسمش هم مثلا میذاریم مثلا محمد. خب میریم داخلش، برش میداریم میذاریم اینجا. این قسمت کامرا رو سرچ میکنیم، مثلا میگیم بزنیم کم میاره، نکنید کامرا. الان من در بیارم اینجا، نکنید موقعی که سلکت میکنم اینجا برای ما میاد. اینو برمی‌داریم میندازیم اینجا و این قسمت میایم و میتونیم بزنیم رو ثانیه، رو فریم نباشه، مثلا 5 ثانیه مثلا. خب و این قسمت روی این اولی باشه و روش کلیک میکنیم که این قسمت برای ما باز بشه. حالا این تنظیماتی که بچه‌ها الان اینجا میبینیم، خب تنظیماتیه که دیفالتش، یعنی با همینم الان ما میتونیم رندر بکنیم و اوکیه. خب فقط جاشو مشخص میکنیم، مثلا میگیم آقا همینجا سیو بشه، یه نیو فولدر مثلا درست میکنیم همینجا برای ما سیو بشه و میایم اینجا این فریمشو استارت فریم مثلا میذاریم 2، اندش هم مثلا میذاریم 3. خب اکسپتش میکنیم، بذاریم رندر بگیریم چجوریه. قبلش من یه سیو کنم اول، یا اون نپره بیرون و رندر رو میزنم. آقا این سیو اصلا همیشه انجام میشه و داریمش. بریم رندر میکنم، یا نکنید اینجا رو 0 و 1 رندرش، نکنید رندر که تموم شد به همین راحتی. میایم اینجا اینو بازش میکنیم، رندر اینهاش با کیفیت خیلی بد. ببین اینجا رو نورها درست نیست، چی اصلا داغون. حالا توی تنظیماتش بچه‌ها من معمولاً کاری که انجام میدم چیه، میام اینجا این قسمت آنتی آلیاسینگ رو روشن میکنم، میذارم معمولا مثلا 50 به عنوان مثال. این تیکش هم میزنم، اینم خاموش میکنم، مثلا یه PNG اضافه میکنم به کار، PNG و های رزولوشن هم روشن میکنم. خب و با این قسمت فعلا کار ندارم و دوباره میام یه خروجی میگیرم رو همون جا، رو همون لوکیشن و ببینیم چه خروجی ما میده و چه فرقی میکنه با اون خروجی که اونجا ما داد. نکنید الان بیشتر داره طول میکشه، میگم یکم نکنید یکم بهتر شد. میبینید خیلی بهتر شد. البته نور اینجا باز حالا یکم اینجا رو نگاه کنید، الان رندری که الان گرفتم رندری که قبلش گرفتم تأثیرشو داره میبینی. حالا این قسمتش من اینو ببندم، این قسمتشو آنتی آلیاسینگ اینجاست، میتونیم بیشتر کنیم مثلا 150. اکسپت و رندر. ببینیم چجوری رندر میکنه این دفعه با ساب سمپل 150. ببینیم چی کار میکنه. میخوایم فقط مقایسه بکنیم بین این دوتا رو. میدید یکم باز بیشتر طول کشید، من یکم روی همون سیو کرد فکر کنم، به احتمال خیلی زیاد روی همون سیو کرده. اسم اینا من عوضش کنم، مثلا 01 02. میام اینجا مثلا ساب سمپلشو مثلا اینو مثلا میذارم 250. اکسپت رندر. بچه‌ها من رندرایی که حالا در واقع تو ورکشاپ ها بعد در واقع
کاری که در واقع قرار انجام بدیم اونجا من خروجی نهایی بهتون میگم که در واقع چه چیزایی تغییر بدیم و چه تنظیماتی رو بذاریم که رندر با کیفیت داشته باشیم، ولی واسه تست رندر همین کافیه فعلا. و فقط میخوام ببینیم نورمون چجوری شده و چجوری رو صحنمون تأثیر میذاره. ببینید یک کم بهتر شده. نویزا رو ولی هنوز ما داریم. میبندمش. من اینجا یه نگاه بکنم. خب اینو من میذارم روی 3. رندرش هم اینو میذارم روی 0.3. دوباره رندر میگیرم. این بچه این رندر بیشتر طول کشید و میبینید کیفیت رندرش خیلی بهتره. این قبلیه است. نگاه این الان گرفتم، این قبلی است. نگاه حتی اینجا رو نگاه کنید، اینجا رو تأثیرش رو کار میبینیم و حتی روی مبله. اینا خب خیلی مهمه. شما هرچی این قسمت ببینید اینجا این بیشتر باشه، نگاه این میاد ضرب در این میشه. یه من 3 گذاشتم، مثلا 3 برابر بیشتر از این مثلا سمپل گذاری کرد داخل کارمون. و حالا اینجا این سری تنظیمات داره که بعدن حالا بهش میرسیم. مثلا اینا مثلا میذاریم مثلا روی C، اینا میذارم روی C، مثلا روی 3 باشه. میذارم مثلا میذارم روی 0.4. دوباره رندر میکنیم اینو. خیلی بیشتر بچه‌ها طول میکشه. نکنید ببینید 750 شد. اول مثلا 50 گذاشته بودیم، بعد الان 250 گذاشتیم، بعد 3 گذاشتیم که در واقع 3 برابر میشه و میشه 750 که بیشتر روی کارمون تأثیر میذاره. به بچه‌ها رندر گرفتش، خیلی بهتر شد. نکنید اون سمپل گذاری و اون در واقع تنظیم و رندر هرچی بیشتر باشه رندر با کیفیت تری داریم و بیشتر صد ثبت کنیم. مثلا این رندر مثلا 10 ثانیه طول کشید کلا، ولی خب هرچی بیشتر بذاریم میتونیم در واقع خروجی بهتری داشته باشیم. حتی اونایی که مثلا RTX دارن الان بیان اینجا مثلا پس تریسینگ رو روشن بکنن و اینو مثلا خاموش بکنن، اینو رندر خیلی بهتری دارن و بهتر میتونن حالا خروجی بگیرن که حالا من یه نمونهش الان میگیرم براتون. ببینید بچه‌ها الان اینو با پس تریسینگ گرفتیم، اینو با در واقع لیت خود در واقع خروجی خود آنریل انجین. ببینید خیلی فرقشونه. خب اما 100% خیلی بیشتر هم طول میکشه و خب نور خیلی بهتری داره و تنظیمات خیلی در واقع محاسبات نور خیلی بهتری داره. اونایی که RTX دارن خروجی 100% بهتری میتونن بگیرن، ولی خب تایم بیشتری بعد در واقع بزنن واسه رندرش. اما ما فقط واسه خروجی حالا میتونیم اینو داشته باشیم که اونایی که به عنوان مثلا اصلا RTX هم ندارن، نکنید همین خروجی که الان اینجا داریم مثلا خودش دیگه کارفرما اصلا ببینه خودش حال میکنه. توی تنظیمات رندر من اینو حتما میگم در واقع توی ورکشاپ ها، مثلا اگه پس تریسینگ خاموش بود، اینم حالا برای اونایی که حالا RTX ندارن این باید روشن باشه. توی آنتی آلایسینگ شما هرچی اینو بیشتر بذاری کیفیت رندرتون بالاتر میره و میتونید کیفیت نور بهتری داخل صحنه داشته و اون سمپل گذاری و کیفیت رندر رو بریم بالاتر. حالا با کیفیت 4K 8K 12K خیلی خیلی کارتون خفن‌تر میشه و بهتر میشه. که حالا من اصلا تو این صحنه در واقع کاری با دوربین گذاری رندر اینا ندارم، فقط نور برام مهمه و در واقع نور پردازیتون فعلا باید خوب بشه و بعد از اون میریم سراغ متریال و چیزهای دیگه. حالا امیدوارم که این جلسه هم براتون مفید بوده باشه. حتما تمرین بکنید، دوربین گذاری بکنید اینجوری و رندر کنید صحنه‌هاتون رو که من ببینم و برام بفرستید داخل تلگرام یا داخل اینستاگرام. من داخل میذارم الان اینجا رو صفحه که اینستاگرام منو در واقع
توی استوریاتون، توی پستاتون تگ بکنید، ببینم کاراتون رو و لذت ببرم. و همین تا جلسه بعد. قبلش بچه‌ها لایک کنید، سابسکرایب بکنید، زنگوله بغل سابسکرایب هم فعال بکنید که فوق العاده مهمه. تا جلسه بعد، فعلا خدا نگهدار.